دوستان، در فیلم قبلی یاد گرفتیم که چطور شیردان گوسفند رو خشک کنیم. حالا توی این فیلم میخوام بهتون نشون بدم که چطور آنزیم‌های شیردان گوسفند رو فعال کنیم و چطور از آنزیم شیردان برای ساخت پنیر استفاده کنیم. من برای شما آنزیم شیردان رو با 4 نوع شیر مختلف امتحان کردم تا نتایج مختلف رو به شما نشون بدم. پس با من همراه باشید. برای فعال کردن آنزیم‌های شیردان احتیاج به آب ماست داریم. خدا رو شکر مشکل ماست نداریم. آموزش 2 نوع ماست پروبیوتیک با کلی باکتریای فعال رو قبلا بهتون دادم. میتونید اگر هر 2 نوع ماست رو دارید از آبش استفاده کنید، اگر نه از یکی از این 2 نوع ماست هیچ فرقی نمیکنه، به شرطی که فقط آب ماست باشه. یعنی چطور ماست رو چکیده میکنید، از دستمال نخی رد میکنید و اون آبی که به دست میاد از اون آب استفاده میکنید. حتی میتونید اگر کفیر دارید از آب کفیر هم به همین شکل آب کفیر باشه استفاده کنید، مخلوطی از این آب ماست و کفیر. اگر که ندارید که فقط آب ماست. به نمک هم احتیاج داریم. لطفاً یه نمک خوب مناسب برای این کار انتخاب کنید. ببینید نمک به طور طبیعی کمی یود داره، مقدارش خیلی کمه. اون مقدار کم ضرری برای تخمیرها نداره، ولی وقتی میان مقدار زیادی یود به نمک اضافه میکنن، اون مقدار زیاد باعث میشه روند تخمیرها در کل تخمیرها مختل بشه. سنگ نمک خیلی مناسب این کاره، مناسب تخمیر هاست. یه شیشه تمیز مناسب برای این کار انتخاب کنید که گنجایش 2 لیتر مایع رو داشته باشه، خوب تمیز شسته شده باشه. برای 2 لیتر آب ماست من از 20 گرم شیردان گوسفند و 30 گرم نمک استفاده میکنم. شما با این 2 لیتر مایع پنیر 40 لیتر شیر رو میتونید مایع بزنید. یعنی 40 لیتر شیر رو میتونید به پنیر تبدیل کنید. حالا شیردان و نمک رو داخل شیشه میریزیم و در شیشه رو میبندیم، میذاریم یه گوشه آشپزخونه در دمای اتاق بمونه. معمولا 10 تا 15 روز طول میکشه که مایع پنیر یا همون رنت به دست بیاد. حالا یه عده خیلی عجله دارن، میتونن همون روز اول وقتی که شیردان از خشکی در اومد کمی تر شد، یه قاشق چایخوری از این مایع رو بردارن با 50 میلی شیر گرم دمای 37 درجه قاطی کنن، شیر لخته میشه. ولی هدف اینه که تمام آنزیم ها و اون شیره شیردون در بیاد و خوب و درست حسابی عمل کنه. همینطور pH آب ماست هم پایین بیاد. نمک هم که خیلی نقش مهمی داره برای کشیدن آنزیم از شیردان. خلاصه این که یک مایع پنیر بی‌نظیر به دست بیاریم، پس باید صبر کنید. وگرنه میتونید روز بعد برای خودتون امتحان کنید، درست کنید، ولی برای نتیجه بهتر صبر کنید تخمیر بشه و همونطور که گفتم آب ماست این مایع کمی اسیدی بشه. یادتون نره روزی 1-2 بار با قاشق مایع شیردان رو هم بزنید. در این قسمت از فیلم مایع پنیر صنعتی رو بهتون نشون میدم. در مقابلش هم مایع شیردان قبلی که تخمیر شده و آماده است برای مایع زدن پنیر. مایع پنیر صنعتی که رنگ تیره داره معمولاً از آنزیم پپسین تهیه میشه. برای مایع زدن 10 لیتر شیر معمولاً از قاشق‌های چایخوری استفاده میکنیم. باید دقیق اندازه بگیریم، از دستمون در بره کمی زیاد از این مایع پنیر به شیر اضافه بشه، نتیجه یک پنیری به دست میاد که کمی تهمزه تلخی داره. در کل کیفیت آنچنانی نداره، ولی مایع پنیر شیردان آنزیم کیموزین، این آنزیم خاص، حتی اگر خواسته کمی بیشتر
مایه استفاده کنیم پنیر طعمش به قدری خوشمزه و دلچسب میشه که حدی نداره. اگر خودمون هم بخوایم برای نوشیدن از این مایه استفاده کنیم میتونیم یه تیکه از این شیردان رو بکنیم، زیر آب بشوریم که نمکش کاملا بره، بعد در مقدار 0.5 لیتر آب ماست بذاریم. لازم نیست خیلی زیاد درست کنیم و اگر نمیتونیم از نمک استفاده کنیم سرکه استفاده کنیم، یه سرکه خوب. کسانی که میتونن یه مقدار نمک هم استفاده کنن، اگر نمیتونن که هیچ، فقط سرکه، و چند روزی بذارن خارج یخچال باشه، کمی تخمیر بشه، بعد میتونن داخل یخچال نگهداری کنن و به عنوان نوشیدنی استفاده کنن. در این قسمت از آزمایش من از 4 نوع شیر مختلف برای تهیه پنیر استفاده کردم، یا همون بهتره بگم برای لخته کردن شیر، برای اینکه شما ببینید چه تفاوت‌هایی در نتیجه لخته به وجود میاد. شیر اول شیر خام که از دامداری تهیه کردم، شیر دوم هم شیر خام دامداریه ولی در منزل پاستوریزش کردم، شیر سوم شیر پاستوریزه شده سوپرمارکته که هموژنیزه نشده، شیر چهارم شیر پاستوریزه شده است که هموژنیزه شده. بارها گفتم ولی باز میگم، شیر به 2 روش پاستوریزه میشه، یعنی پاستوریزه کردن به این معناست که یا شیر در دمای 65 درجه حرارت داده میشه، نیم ساعت در همین دما نگه داشته میشه، یا اینکه در دمای 72 درجه سانتیگراد حرارت داده میشه و به مدت 15 ثانیه در این دما نگه داشته میشه. من معمولاً یا میتونم بگم همیشه از روش دوم استفاده میکنم. هموژنیزه شدن هم به این معنیه که چربی شیر به ذرات ریز و یک نواخت در میاد تا شیر یک دست و صاف بشه، بدون اینکه چربی ها از شیر جدا بشن و روی سطح شیر بیان. شیرها تقریبا همشون در دمای 36 تا 37 درجه سانتیگراد مایه زده میشن. از 50 گرم مایه شیردان یا همون مایه پنیر رنت برای 1 لیتر شیر استفاده کردم و برای آخرین شیر، شیشه‌ای که شیر پاستوریزه و هموژنیزه شده هستش، در واقع میتونم بگم پرچالش ترین نوع شیر برای تهیه پنیر هستش، از 100 گرم مایه شیردان استفاده کردم. حالا بعضیا میگن وقتی میخوای ماست درست کنی شیر بعد از مایه زدن تکون نخوره که ماست نمیبنده، ولی شاید شما هم به این نتیجه رسیدید، مخصوصا کسانی که ماستای منو درست میکنن میدونن که به قدری مایه خوب تخمیر قوی داره که هیچ اتفاقی نمیفته، حتی بخواد چند بار هم تکون بخوره بعد از سرد شدن میشه با چاقو برید. ولی این مایه پنیر خیلی فرق میکنه. وقتی شما اضافه میکنید مایه پنیر رو به شیر و هم میزنید دیگه نباید ظرفتون تکون بخوره. اگر کوچکترین تکونی بخوره شیر لخته نمیشه. محیط هم خوب گرم نگه دارید. 36 تا 37 درجه سانتیگراد باید محیط گرماش مناسب باشه که شیر لخته بشه. پس از قبل همه این کارا رو انجام بدید که وقتی مایه رو اضافه کردید و هم زدید دیگه تکونی نداشته باشید و میتونید مثل همیشه از کیسه آب گرم کلمن استفاده کنید برای نگه داشتن دما 36-37 درجه سانتیگراد که شیر خوب لخته بشه. به قدری آنزیم کیموزین با قدرت عمل میکنه که معمولا بعد از 30 دقیقه شیر لخته میشه، ولی ما تا 1 ساعت میذاریم بمونه تا لخته ها خوب شکل بگیره. حتی برای شیری که پاستوریزه شده و هموژنیزه هم شده معمولا تا 2 ساعت زمان میدیم که بخواد لخته خوب شکل بگیره و در آخر ضعیف نباشه، لخته ها از هم پاشیده نشن. ولی باز میگم این مایه پنیر شیردان یکی از مایه پنیرهای بی‌نظیره که نتیجه همیشه عالی میشه. برای اینکه شکل لخته ها رو خوب ببینید 2 شیشه اولی که شیر خام دامداری بوده رو در یک بشقاب گذاشتم و اون 2 شیر سوپرمارکت که پاستوریزه شده بود هم جداگونه در یک بشقاب دیگه گذاشتم. میبینید لخته شیر خام بافت غلیظ و سفتی داره
این باف نشون میده که پروتئین ها به خوبی با هم ترکیب شدن. در شیر خام که در منزل پاستوریزه کردم هم باف خیلی عالیه، خوبه. ولی میدونید چرا کسانی که پنیر درست میکنن شیر خام براشون انتخاب اوله؟ بذارید بهتون بگم، اینو کمتر کسی میدونه. آره، وقتی شیر پاستوریزه میشه بافت لخته خیلی خوبه، هیچ مشکلی هم نداره. ولی مشکل که فقط همیشه در باف نیست. یه سری از باکتری ها و آنزیم ها که در شکل و بافت بعضی از نوع پنیرها نقش مهمی دارن در فرایند پاستوریزه تقریباً از بین میرن. یکیشون باکتری هستش که باعث سوراخ‌های بزرگ و زیبا در پنیر میشه. حالا اون سوراخ‌های کوچیک تشکیل میشه، ولی دیگه اون سوراخ‌های بزرگ تقریباً از بین میره. و دیگه اون کشسانی پنیر هستش که خیلی در پنیر خام قدرت کشسانی زیاده، ولی وقتی که پنیر پاستوریزه میشه اون قدرت یکم ضعیفتر میشه و کمتر شکل میگیره. در شیر پاستوریزه سوپرمارکت که غیر هموژنیزه بود هم لخته خیلی غلیظ و سفت بود، ولی باید بگم که یک نقص‌های خیلی ریزی در شیر پاستوریزه غیر هموژنیزه سوپرمارکت نسبت به شیری که خام بوده و در منزل پاستوریزه کردم وجود داره که فکر میکنم این نقص‌های ریز رو فقط کسانی که به شکل حرفه‌ای پنیر درست میکنن متوجه بشن. آخرین شیشه شیر پاستوریزه و هموژنیزه شده سوپرمارکت هست شیر چالش برانگیز ماست که میبینید لخته بافت نرم و متفاوتی نسبت به لخته های شیرهای قبلی داره، ولی هیچ مشکلی نیست. ما اینجا آنزیم کیموزین شیردان گوسفند رو داریم و سعی میکنیم با کیفیت ترین پنیرها رو بسازیم، حتی با شیر پاستوریزه و هموژنیزه شده. در فیلم میبینید که لخته های شیر رو هم میزنم. این هم یکی از فرایندها و مراحل پنیرسازی هستش، این که لخته چقدر قدرت جدایی از آب پنیر رو داره. در واقع جدا شدن پروتئین های کازئین از پروتئین وی هستش. هر چقدر که شیر کمتر دست خورده باشه این کار به راحتی انجام میشه و هر چقدر که شیر دست خورده تر باشه، مثل هموژنیزه شدن، لخته به سختی از آبش جدا میشه، چون که چربی ها در شیر پخشن، نمیتونن به راحتی به پروتئین کازئین بچسبن. برای همین هم لخته نرم و سفتی لازم رو نداره. حتی مقداری از چربی شیر وارد پروتئین وی میشه. پنیر وقتی با این نوع شیر درست میشه، منظورم شیر پاستوریزه شده و هموژنیزه شده است، به نظر کم چرب میاد. دلیلش همینه. با 3 تا شیشه اولی که لخته های پنیر تقریباً شبیه به هم بودن و 3 لیتر میشد، یک قالب پنیر زعفرانی درست کردم و از اون شیشه آخری که لختش نرم بود، متفاوت با اونای دیگه بود، جداگونه یه پنیر
کوچولو درست کردم که در فیلم بعدی هر دوتا پنیر رو بهتون آموزش میدم و بهتون نشون میدم که از هر لیتر شیر چقدر پنیر به دست میاد با آنزیم کیموزین، آنزیم شیردان. نتیجه میتونه خیلی براتون جالب باشه. از نظر طعم و مزه هم که همشون خوشمزن. بذارید همینقدر بهتون بگم اثری که شیردان گوسفند در طعم، عطر و بافت دلمه ها میذاره و در نهایت پنیری که به دست میاد قابل مقایسه با هیچ مایه پنیر دیگه نیست. دوستان برای اینکه به اشتباه نیفتید، من در فیلم از 1 لیتر آب ماست برای مایه زدن شیردان استفاده کردم چون بیشتر از این نداشتم.
یکی دو روز بعد که آب ماست بیشتری به دست آوردم به مایع شیردان اضافه کردم. اگر شما هم براتون پیش اومد میتونید این کارو کنید. 1 روز 2 روز 3 روز بعد آب ماست بیشتر رو اضافه کنید که در کل 2 لیتر بشه. هیچ مشکلی پیش نمیاد. خب دوستان، به قسمت آخر فیلم رسیدیم. در قسمت اول شیردان گوسفند رو خشک کردیم. در قسمت دوم مراحل مختلفی رو مرور کردیم. میدونم که خیلی از شماها از این نوع آموزش ها لذت میبرید و دوست دارید بیشتر از این محتواها رو ببینید. برای همین به اشتراک گذاشتن این ویدیو با دیگران کمک بزرگیه تا این دانش بیشتر گسترش پیدا کنه. من هم در این مسیر با شما هستم و منتظر نظراتتونم. تا بعد دوستان.